در روز 100مین سالگرد انقلاب بلشویکی میدان سرخ مسکو دیگر باره شاهد پرد نظامی شد. 7 نوامبر سال 1941 هنگام اوج تجلیل جشن 24مین سالگرد انقلاب بلشویکی نیروهای آلمان فاشیستی در چند کیلومتری مسکو پایتخت روسیه قرار داشتند. سربازان روس بعد از راهپیمایی مستقیم از میدان سرخ به جبهه جنگ رفتند. بعد از سقوط اتحادیه شوروی تجلیل روز انقلاب بلشویکی رسما قطع شد. راهپیمایی‌ها در روز 7 نوامبر را چند سال پیش از سر گرفتند، اما امروز را به حیث روز شرف نظامی روسیه تجلیل می‌کنند. امسال در پرد گروه سربازان پولک پرزیدنتی مسئولان آموزشگاه‌های حربی شرکت کردند و قرار است امروز طرفداران حزب کمونیست روسیه با راهپیمایی در مرکز مسکو 100 سالگی انقلاب بلشویکی را تجلیل کنند. حزب مذکور از طرفدارانش خواست با شعارهای زنده باد انقلاب سوسیالیستی، ما با کشورهای شوروی می‌فخریم و زمین به کشاورزان و کارخانه‌ها برای کارگران به خیابان‌ها برآیند.